بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من امروز تصمیم گرفتم 0 تا 100 درست کردن ویدیوی تخت وایت بوردی رو به وسیله نرم افزار منگو انیمیشن بهتون یاد بدم. اما به خاطر اینکه ویدیو طولانی نشه 0 تا 100 آموزش رو به چندین قسمت تقسیم میکنم که هم کیفیت فیلم بالا باشه تا من بتونم به جزئیات بیشتری بپردازم و هم شما خسته نشید. من در ارتباط با ویدیوی تخت وایت بوردی قبلا هم داخل پیجم فیلمی بارگذاری کردم. حتما برید و اون فیلم رو هم مشاهده کنید. اگر مشاهده کرده باشید متوجه شدید که ویدیوی تخت وایت بوردی از جمله ویدیوهایی هست که به درد همه قشری میخوره. از معلم ها گرفته، مخصوصا معلم های ابتدایی، تا قصه گوها، کسایی که یک قصه دارن و میخوان براش یک فیلم یا محتوایی رو درست کنن که تو یوتیوب یا رسانه یا هر جایی بارگذاریش کنن و میخوان که این قصهشون تبدیل به یک فیلم جذاب بشه، یک ویدیوی جذاب بشه، یا روانشناس هستن یا یک مطلب آموزشی دارن و میخوان در ارتباط با اون مطلب آموزشی یک محتوای جذاب تولید کنن. اما دوستان، حیف که توی یوتیوب فارسی هیچ آموزش 0 تا 100 برای نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن وجود نداره. البته آموزش هایی بودن که در حد معرفی، در حد 20 دقیقه نیم ساعت معرفی این نرم افزار بودن، ازشون هم خیلی ممنونیم به خاطر اینکه من با ویدیوهای اونا با این نرم افزار جذاب آشنا شدم. اما آموزش 0 تا 100 حداقل من پیدا نکردم و زمانی که خواستم با این نرم افزار یک ویدیو درست کنم و تولید محتوا کنم به باگ‌ها و مشکلات مختلفی روبرو شدم. مثلا از جمله یکیش که توی ویدیوی قبلی بهش اشاره کردم، تایپ فارسی توی این نرم افزار به شدت قلق داره. من سری قبلی که فکر می‌کردم به یک راهی رسیدم و خیلی هیجان زده بودم، گفتم که بشینم ویدیوشو درست کنم، حتما بارگذاری کنم، کسایی که واقعا به این مشکل خوردن شاید استفاده کنن و اون ویدیو رو بارگذاری کردم. و بعد از این که خواستم اون راهم رو، روشی که توضیح داده بودم و خودم استفاده کنم رو ویدیوهام، متوجه شدم که این روشی هم که من توی ویدیو قبلی آموزش دادم یه سری باگ ها و مشکلاتی داره. مثلا حرف ی یا ای رو نمیتونه با حروف مختلف ترکیب کنه و وقتی که به حروف ای میرسید حروف از هم جدا میشد و این خیلی مشکل بزرگیه به خاطر اینکه زبان فارسی پر از حروفیه که با ای ترکیب شدن. خب قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم خواهش میکنم که از من حمایت کنید، لایک کنید، سابسکرایب کنید که من انگیزه کافی داشته باشم برای تولید محتوای بیشتر در ارتباط با نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن. و اینکه خب بریم سراغ آموزش جلسه اول. اینو من به شما بگم که برای درست کردن این ویدیو، این سبک ویدیوها، شما باید یک سناریویی داشته باشید. حالا نمیدونم روانشناس هستید، معلم هستید، دبیرید یا قصه گو هستید یا میخواید یه تولید محتوا کنید برای یوتیوب و یک ایده‌ای میخواید برای تولید محتواتون. یک سناریویی شما باید از قبل آماده کنید، بنویسید، یک سناریوی کاملی باشه و اون رو با یک نرم افزار صدای خودتون رو ضبط کنید و وقتی که این فایل صوتی رو آماده کردید، نوبت اینه که به فایل صوتی خودتون یک بار گوش بدید و ببینید که برای تولید محتوای این وایسی که ضبط کردید چه نوع عکسی لازم دارید. مثلا درباره معلم ها صحبت کردید، شما به نیاز به عکس معلم یا تصویر معلم دارید. حالا چه سبک عکس معلمی؟ عکس های انیمیشن تور یا عکس هایی که واقعا عکس یک معلم باشه؟ چه سبکی میخواید؟ همه اینها رو داخل یک کاغذ یادداشت میکنید که مثلا عکس معلم لازم دارم، عکس نویسنده، عکس گوینده، عکس یک دختر خوشحال در حال کادو گرفتن. اینها رو همه رو توی یک کاغذ یادداشت میکنید و بعد به سراغ سایت های تولید محتوا باید برید. 80% دقیقاً 80-90% زمانی که شما برای درست کردن ویدیوی تخت وایت بوردی میذارید برای پیدا کردن همین محتوای عکس، فیلم، وایس و استیکرها و
برای اینها اختصاص پیدا میکنه و زیاد درست کردنش زمان نمیبره، بیشتر پیدا کردن محتوایی که زمان میبره از شما و شما باید سایت های خوبی رو پیدا کنید. پس جلسه اول مهم اینه که ما محتوای مناسب و جذابی پیدا کنیم. من تو جلسه اول رو اختصاص میدم به معرفی چندین سایت برای تولید محتوا. من توی فیلم قبلی که آپلود کرده بودم به چندین سایت فکر میکنم اشاره کردم، دقیقا نمیدونم به کدوم اشاره کردم. توی این ویدیو دوباره بعضیاش تکراریه ولی بعضیاش هم جدیده، حتما این ویدیو رو ببینید. میریم به سراغ سایت های مفیدی که شما میتونید ازش استفاده کنید. اولین سایتی که شما میتونید استفاده کنید و فکر میکنم توی ویدیو قبلی بهش اشاره کردم، سایت پیکسابادی هست که حتما برای همه این سایت هایی که امروز من معرفی میکنم حتما باید فیلتر شکن شما روشن باشه. چک میکنیم، خب فیلتر شکنمون روشنه. یه ذره به خاطر اینکه این سایت های تولید محتوا یه مقدار دیر بالا میان چون هم نیاز به فیلتر شکن هم دارید، اینم تأثیر گذاره. اسم سایت پیکسابادی هست. شما میتونید از این سایت هم عکس دریافت کنید. ببینید اینجا در این قسمت حتما جوین بشید، لاگین کنید، ثبت نام کنید و استفاده کنید. اینجا میتونید این گزینه رو که بزنید میتونید عکس، ویدیو، موزیک، ساوند افکت، یعنی منظورش صداهایی مثل حباب ترکیدن، صداهایی مثل انفجار. من تو یکی از ویدیوهایم که مربوط به انتشارات قلمچی بود از این قسمت استفاده کردم. گیف میخواید، هر چی که میخواید این قسمت انتخاب میکنید و بعد اینجا به زبان انگلیسی مینویسید. نگران نباشید اگر که زبان انگلیسیتون دقیقاً مثل من زیاد در سطح بالایی نیست، میتونید از مترجم گوگل استفاده کنید. اونجا به فارسی تایپ کنید، به انگلیسی بهتون میده و اینجا کپی بیست کنید و عکسش رو بهتون میده. یک بار چک میکنیم، مثلا عکس یک پسر که حالا میاد. حالا از هر عکسی که دلتون میخواد میتونید اینجا استفاده کنید، یا مثلا موزیک یا همون افکت های صدا. بذار ببینیم چیزی میاره. جالبه. خب ویدیو رو برای اینکه طولانی تر نشه همه اینها رو امتحان نمی کنم. پس پیکسابادی یکی از سایت های خیلی خوب برای گرفتن این عکس ها و محتواهایی که شما لازم دارید. فقط از قسمت سمت راست در قسمت اون فیلتر در واقع انتخاب کنید که چی میخواید که همه رو براتون نیاره. پس اولین سایت ما پیکسابادی بود. همین رو سرچ کنید، اولین سایتی که میاد پیکسابادی هست. میریم سراغ سایت بعدی. من اینا رو ببندم که شلوغ نباشه. سایت بعدی فری پیک هست. سایت فری پیک که سرچ کنید براتون میاره. فکر کنم این سایت هم سایت تولید محتواست و شما میتونید عکس ها رو از اینجا دریافت کنید. البته یه نکته بگم، وقتی که عکس ها رو از این سایت ها دریافت میکنید ممکنه که بک‌گراند داشته باشه که در ادامه من سایتی رو براتون معرفی میکنم که بک‌گراند این عکس ها رو پاک کنه. به خاطر اینکه شما وقتی که بخواید آپلود کنید توی ویدیوی تخته وایت بوردی، وقتی بک‌گراند داشته باشه یه مقدار خوب نمیشه. مثلا اگه بک‌گراند صفحتون سبز باشه، عکسی که دانلود میکنید بک‌گراندش سفید باشه، اونجا به مشکل میخورید، زیاد تصویر مناسبی نمیشه. به خاطر همین سعی کنید بک‌گراندش رو پاک کنید. عکس هایی هم میدن که بک‌گراند ندارن. اینجا هم به همین صورت. مثلا سرچ میکنم بوک. یکم طول میکشه به خاطر اینکه سایت های سنگینی هن، نیاز به فیلتر شکن دارن. خب اینترنت ما هم که ضعیف. خب ببینید چه عکس های جالبی برامون آورده. خیلی مناسبه. خب میریم سراغ سایت بعدی. پس این سایت اسمش بود فری پیک. سایت بعدی اسمش کالکشن هست که من توی مطمئنم اینو تو ویدیو قبلی باید بهتون معرفی کرده بودم. اینا رو ببندم چون اونا هم همینجوری در حال
سرچن و عکسای بیشتری میارن، بر همین سنگین میشه. سعی کنید اینا رو تکی باز کنید، یکیشون رو باز کنید. اگه عکس مناسبی از داخلش پیدا نکردید برید سراغ سایت بعدی. اگر همشون رو باز کنید ممکنه سیستمتون به مشکل بخوره، داغ کنه و سایت های سنگینی هن. خب اینا هم همینطور. اینجا میتونید فیلتر کنید فقط براتون استیکر بیاره. خیلی این سایت استیکرهای جالبی داره، یعنی خیلی جالبه. مثلا استیکر پوکش رو بزنیم، خیلی کارتونی طور و مناسب ویدیوهای تخت وایت بوردیه. مثلا من توی یکی از ویدیوهام از این استفاده کردم، از این استفاده کردم، از اینم استفاده کردم. خیلی جالبن. حتما از استیکرهای این سایت استفاده کنید، بهتون پیشنهاد میکنم. خب بریم سراغ سایت بعدی. پس این سایت شد اسمش فلکشن، اگر من درست تلفظ کرده باشم. خب تا اینجای ویدیو من 3 تا سایت مناسب برای پیدا کردن عکس، فیلم، استیکر، گیف، افکت‌های صدا، موسیقی به شما معرفی کردم. اما قطعاً زمانهایی رو داریم که ما یه محتوایی رو میخوایم، یه عکسی رو میخوایم که پیچیدگی داره. پیچیدگی داره یعنی چی؟ یعنی مثلا عکس یک دختر بچه میخوایم که توی پارک در حال دویدن، خوشحال. قطعاً این عکس رو نمیتونیم توی این سایت ها پیدا کنیم یا به شدت سخت پیدا میشه. اون زمان چی کار میکنیم؟ اون زمان باید به سراغ هوش مصنوعی ها بریم. هوش مصنوعی هایی که تبدیل نوشته به عکس میکنه براتون. یعنی شما مینویسید و اون عکس رو میسازه براتون. هوش مصنوعی های زیادی هستن که توی این زمینه میتونن به شما کمک کنن. شما میتونید با یه سرچ ساده توی یوتیوب با این هوش مصنوعی ها آشنا بشید. یکی از این هوش مصنوعی هایی که من خیلی ازش استفاده میکنم و به شدت جذاب و رایگانه، در واقع یه سری محدودیت ها داره ولی رایگانه، هوش مصنوعی کوپیلوت هست. کاپیلوت دقیقاً نمیدونم تلفظش دقیقاً کدوم درسته، ولی از این من استفاده میکنم. خیلی خوبه. از فارسی هم پشتیبانی میکنه. یعنی من اینجا فارسی تایپ میکنم که عکس یک دختر بچه‌ای برام بساز. اینجا سرچ های منه: عکس با حجاب، کتاب هدیه، ساخت عکس با عنوان کتاب رایگان. اینا رو که سرچ میکنم این برای من عکس هایی رو میسازه که حتما توی هوش مصنوعی کوپیلوت هم توی یوتیوب سرچ کنید. یه مقدار نصب این نرم افزار توی ویندوز یه مقدار قلق هایی داره. هم میتونید تو اندروید استفاده کنید، هم تو گوشیتون استفاده کنید، هم توی لپتاپتون میتونید این نرم افزار رو نصب کنید. حتما از این هوش مصنوعی استفاده کنید، خیلی جذابه. یه مقدار طول میکشه اما اون عکس که با پیچیدگی لازمه رو به شما میده. الان به عنوان نمونه ببینم فیلتر شکنم وصل هست. عکس یک دختر بچه در حال بازی بساز. عکس کارتونی باشد. بذار ببینیم چی میسازه. اگه وصل باشه میاره. نمیدونم فیلتر شکنم. بله فیلتر شکنم هم وصله. میگه دارم میسازم. طول میکشه. 4 تا عکس هر سری بهتون میده. فکر میکنم سقف رایگان این روزانش 15 تا عکس یا 14 تا عکس به صورت رایگان روزانه براتون عکس میسازه. هر سرچی که بزنید، هر دستوری که بهش بدید 4 تا عکس براتون میسازه که هر کدوم که براتون جذاب بود رو انتخاب میکنید و بعد دانلود میکنید. این گوشه سمت راست 3 نقطه میاره، میزنید دانلود میکنید. اگر که مربعیشو نمیخواید، میخواید به صورت مستطیلی باشه، مناسب برای بارگذاری توی یوتیوب باشه، حتما یه سری تنظیمات داره. الان این خیلی طول میکشه این بالا بیاد و من نمیخوام زمان ویدیو خیلی طولانی بشه. حتما از این هوش مصنوعی استفاده کنید. حیفم اومد بهتون معرفی نکنم. اما بریم نکته بعدی. خب جدا از پیدا کردن عکس و فیلم و اینا، ما نیاز داریم عکس هایی که گرفتیم و بعضیشون بک‌گراند دارن، بک‌گراند هاشون رو پاک کنیم. میتونیم از 2 تا سایت استفاده کنیم توی این زمینه. یکی از سایت ها اسمش هست Remove Background.
ریموو بک‌گراند رو که سرچ کردید اینجا سایتش میاد، سرچ میکنید، خیلی راحته. وارد سایتش که میشید انتخاب عکس رو میزنید، عکس رو بارگذاری میکنید و آپلود عکس رو میزنید. من نمیدونم دقیقا کدوم عکس رو انتخاب کنم. آها این عکس مناسبیه، دقیقا عکسی که توی یکی از این محتواها استفاده کردم همین بوده. دوباره میگه آپلود کن. کدوم بود؟ یه حالا این خب یکی از فیلم هایی که من تولید کردم توی محتوام استفاده کردم همین قلمچی بود و بعدش دانلود رو بزنید براتون دانلود میشه بدون بک‌گراندش. این عکس قبلا بک‌گراند داشته و بعد میتونید استفاده کنید. یا اگر که از این سایت استفاده کردید ولی یه سری جاهاشو اشتباه براتون پاک کرد، میتونید از سایت بعدی استفاده کنید. سایتش اسمش این دوتا رو پاک کنم، فوتوپیا هست. فوتوپیا رو که سرچ کردید میزنید روش، بر اساس هوش مصنوعی این خیلی کارا میشه باهاش کرد. من زیاد آشناییت ندارم راستش رو بخواید، فقط از اینجا عکس رو که انتخاب میکنید که الان من دقیقاً حالا مثلا این، البته بهتون اینم بگم که عکسایی که هوش مصنوعی میسازه دقیقاً همین شکلیان، بک‌گراندش پاک نمیشه. حالا اینجا الان براتون امتحان میکنم، نگاه کنید. فقط میخوام بهتون بگم که چجوری بک‌گراندش رو پاک کنید. خب این سایت بالا میاد، عکس رو بارگذاری کردم. این قسمت یه پاک کن داره اینجا. سومین گزینه ماجیک هست. شما که میزنید کلیک که کنید دونه دونه پاک میکنه بک‌گراند، ولی ببینید چون با هوش مصنوعی ساخته شده تشخیص نمیده. اینو هیچ جا نمیتونید بک‌گراندش رو پاک کنید. ولی اون عکسایی که داخل اون 3 تا سایت هست اکثرا بک‌گراند های سفید، آبی، صورتی، بک‌گراند های یکی دست داره و میشه پاک کرد. ولی عکس هایی که با هوش مصنوعی ساخته میشه بک‌گراندش متاسفانه پاک نمیشه. اینو بدونید. خب این سایت هم بهتون معرفی کردم. از اینجا که زدید آره اینجا خروجی رو بزنید و شما حالا بر چه اساس خروجی میخواید، PNG میزنیم و بعد اینجا ارتفاعش رو سیو میزنیم. این عکس سیو میشه حالا هر جا که خودتون تنظیم کردید. در فکر کنم دانلود شد. آره خب این عکس همونطور که گفتم چون با هوش مصنوعی ساخته شده بود بک‌گراندش پاک نمیشد، ولی عکسایی که با اون 3 تا سایت باشه پاک میشه. 2 تا سایت هم خب برای پاک کردن بک‌گراند بهتون یاد دادم. بریم سراغ نرم افزاری که شما برای نوشتن فارسی بهش نیاز دارید. نرم افزار لیومون پارسی نگار هست. اینو که سرچ کنید در قسمت، من همیشه نرم افزارها از صاف 98 دانلود میکنم. از همین سایت میتونید شما این نرم افزار رو دانلود کنید. بله عکس نرم افزار دقیقا همینجوری یه پی گنده روشه. آره عکس نرم افزار همینه، به راحتی دانلود میشه، به راحتی هم نصب میشه. این رو که نصب کردید میتونید با این نرم افزار تایپ فارسی انجام بدید، اما قلق داره، صبور باشید. در جلسات بعدی حتما یادتون میدم که چجوری با این نرم افزار کار کنید. خب دوستان فکر میکنم تمامی پیش نیازهای آموزش ویدیوی تخت وایت بوردی رو تا الان یاد گرفتید. حتما بعد از دیدن این ویدیو وارد این سایت ها بشید، یکم باهاشون ور برید، ببینید چجوری خروجی بگیرید، دانلود کنید. چون من اینترنتم ضعیف بود نتونستم وارد جزئیات و دیتیل بشم، اما شما حتما وارد این سایت ها بشید. سایت های راحتی ان، اصلا سخت نیستن و نگران نباشید. حتما اون نرم افزاری هم که گفتم دانلود کنید و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، خسته کننده نباشه و اینکه حتما توی کامنت ها برای من بنویسید که توی جلسات آینده
چه چیزهایی رو درباره ویدیوهای تخت وایت بوردی بهتون توضیح بدم. هر زمان که برای من کامنت بذارید، اگر که من در ارتباط با اون موضوع ویدیو درست نکرده باشم ایده میگیرم و این ویدیو رو درست میکنم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و آرزوی موفقیت دارم براتون. خدا نگهدار.